آرای غیرعادی برای سناتورهای حزب دموکرات. اختلاف بین گزارش‌های رسانه‌های جمعی و آمار واقعی موجب حیرت من میشه. ولی اون چی که بیشتر موجب حیرته، اختلاف بین ارقام رأی دریافتی توسط بایدن در مقابل کاندیداهای دموکرات برای مجلس سنا میباشد. بر طبق مطالعات مؤسسه پیو، شمار قابل توجه از اکثریت طرفداران ترامپ و بایدن عنوان کرده بودند که آنها به نامزدهای مجلس سنای همان حزب رأی خواهند داد و نتیجه در ایالت‌هایی که معمولاً آبی یا دموکرات بودند و همینطور ایالت‌های جمهوری‌خواه در این انتخابات کاملا مطابق با نتایج نظرسنجی بوده است. در ایالت‌های غیر گردشی مانند مین، دلاور، داکوتای جنوبی و وایومینگ، آرای ترامپ و بایدن کاملا مساوی با آرای نامزدهای هر دو حزب برای مجلس سنا نمی باشند و اختلاف بسیار ناچیز می باشد. ولی در ایالت‌های چرخشی آرای شمرده شده برای بایدن در مقایسه با نامزدهای دموکرات مجلس سنا دارای اختلاف بزرگی. برای مثال در میشیگان بایدن 69093 رای بیشتر از نامزد دموکرات گری پیترز دریافت کرد. این تقریباً 10 بار بیشتر از اختلاف 7131 در رای شمارشی بین ترامپ و نامزد جمهوری‌خواه برای مجلس سنا جان جیمز می باشد. مورد جورجیا حتی قابل تأمل تر است، جایی که رای شمارشی بین بایدن و نامزد دموکرات مجلس سنا اختلاف 95801 رای را داشته که این اختلاف 117 بار بیشتر از اختلاف 818 آرا بین آرای ترامپ و نامزد جمهوری‌خواه سنا می باشد. این اختلاف‌های غیر طبیعی نشان دهنده چه می باشد؟ آنها نشان می دهند که در ایالت‌های چرخشی شمار زیادی از آرا تنها به بایدن داده شد، نه به سناتورهای دموکرات. هر امکانی وجود دارد، ولی این اتفاقات تنها در ایالت‌های چرخشی رخ دادند و آن هم در مقیاس بسیار وسیع. این به چه معنی است؟ در سال 2020 گزارش کوک پولیتیکال و نیویورک تایمز 27 کرسی در مجلس نمایندگان را نام برده که همچنان نتیجه غیر قابل پیش بینی دارند. در حال حاضر به نظر می رسد که جمهوری‌خواها 27 کرسی را کاملا بردند و دموکرات‌ها قادر به تصاحب هیچ یک از کرسی‌های جمهوری‌خواه نبودند. در ایالت نیو همشایر حزب جمهوری‌خواه به طور همزمان صندلی‌های در مجلس نمایندگان و مجلس سنا را تصاحب کردند و همین وضعیت اکثریت را در مجلس ایالتی هم توسعه داد. من می‌خوام که آرایی که در 3 نوامبر عقد شدند هم شمرده شوند. اونا میدونن که تقلبی در جریانه. من قصد دارم که با آنچه در حال رخ دادن است نگاه دقیقی داشته باشم. ما همچنین به مصاحبه شهروندان در مورد اجتماع تقلب در انتخابات ادامه می‌دهیم. با وجود شواهد غیرعادی بسیار من میبایست پاسخ بیشتری پیدا می‌کردم. آیا ممکن است که این نتیجه آرای پستی باشد؟ امسال آرای پستی به طور گسترده به خاطر وجود ویروس چینی در ایالات متحده مورد استفاده قرار گرفت و این شاهد اختلاف بزرگی در سال 2020 نسبت به انتخابات گذشته میباشد. بخش دوم، موارد جزئی یا تقلب نظاممند. از زمان 4 نوامبر شواهد و افراد دستن در کار جلو آمده و شهادتنامه‌های بیشماری مبنی بر اقدامات غیرقانونی در ایالت‌های چرخشی را ارائه کردند. مخصوصاً یکی از این افراد که توجه من را به خودش جلب کرده، یکی از کارکنان اداره پست پنسیلوانیا است، ریچارد هاپکینز. داستان خود را به مؤسسه غیرانتفاعی پراجکت ورتاس بیان کرد که در واقع پرده از اقدامات مسئول اداره پست منطقه آیری رابرت واینسباک برداشته است. وی بیان کرده ماموران پست برگه‌های رأی پستی رسیده بعد از 3 نوامبر را از دیگر نامه‌ها جدا می‌کردند و روی آنها مهر تاریخ قبل‌تر را می‌زدند که شمارش شود. آنها میبایست به جای 4 نوامبر تاریخ قبل‌تر را از 3 نوامبر مهر می‌خوردند. آیا درسته؟ بله. هاپکینز بعد از پرده برداری از حقیقتی توسط موافق خود تهدید شد و همینطور توسط مأمور فدرال راسل استراسر برای 4 ساعت تحت بازجویی قرار گرفت و مجبور به امضای شهادتنامه جدید دال بر انکار گفته‌های قبلی خود شد. هاپکینز از دسترسی به وکیل و همینطور کپی شهادتنامه جدیدش منع شد. حساب توییتر وی نیز بسته شد. در 10 نوامبر روزنامه واشنگتن پست به گزارش دروغین وی را متهم کرد که هاپکینز این اتهامات را از خود ساخته. من اینجا هستم که بگویم من بیاناتم را انکار نمی‌کنم و می‌خواهم واشنگتن پست اون مقاله کوچکش رو که راجع به من نوشته بود و پس بگیره و اونا رو دور بریزه. و من هر چیزی که گفتم پای حرفام هستم. اگر ادعای ریچارد دروغ می بود، پس چرا توسط موافق خود مورد تهدید واقع شد؟ چرا داستان‌های کاملا مخالفی در رسانه‌هایی در مورد وی به چشم می‌خورند؟ آیا تمامی 6 ایالتی که تحت بررسی هستند شاهد ناهنجاری یکسانی در انتخابات بودند؟
رسانه‌ها نه تنها اظهارات ریچارد را انکار نکردند، بلکه نیویورک تایمز گزارش داد که با نمایندگان هر ایالت مصاحبه کرده و حتی یک نفر هم اشاره به وجود بیقانونی و وجود تقلب در انتخابات نکرده است. من میبایستی این را زیر سوال میبردم. مردم آمریکا واقعا خواهان حقایق هستند. ویدیویی برای من فرستاده شده که یک شهروند دیگری را از ایالت پنسیلوانیا نشان میده که اظهارات تکان دهنده مبنی بر وجود تقلب بیان کرده است. من نمیتونم آنچه را که همکنون با چشمای خودم میبینم و باور کنم. این اصلا ربطی به جو بایدن یا دونالد ترامپ نداره، بلکه این امر مربوط به دموکراسی ما میشه که بهتون میگم. این شاهد یکی از شاهدان معتبر انتخابات بود که عضو حزب دموکرات هم بوده است. باید بیشتر تحقیق می‌کردم. پس تحقیقاتم را در ایالت پنسیلوانیا شروع کردم که دارای بیشترین رأی الکترال بود. من در فیلادلفیا بزرگ شدم و به مدت 12 سال در بانک جی پی مورگان مشغول به کار بودم. از سال 2006 نماینده یکی از مهمترین تیم‌های بسکتبال بودم و اخیراً حزب جمهوری‌خواه از من خواسته که ناظر حوزه انتخاباتی در مرکز مناسبت‌های شهر فیلادلفیا باشم. در اولین ردیف شمارندگان برگه‌ها می‌باشند. افرادی که برگه‌ها را جمع‌آوری و مورد شمارش قرار می‌دهند، اولین ردیف حدود 25 تا 30 فوت فاصله دارد. بعد از اون ماشین‌ها و ردیف‌های دیگری قرار داشتند و این سالن حدوداً 150 تا 200 فوت ابعاد داشته، ولی ما هیچ دسترسی نداشتیم. ما حتی نزدیکترین افراد به خود رو در حدود 25 فوت فاصله نمیتونستیم ببینیم. شما نمیتونستید مشاهده کنید چه خبره، مگر اینکه سوپرمن یا دید اشعه ایکس داشته باشید. حالا چه برسد به اینکه بفهمیم در اون پشت چه میگذره. این کاملا هماهنگ شده بود، چرا که ناظرانی داشتن که پاسخ میدادن و در پشت سالن‌ها درهای خروجی قرار داشتن. من واقعا نمیدونم چه کسی اونجا بود، ولی در طرف راست آنچه که توجه من را جلب کرد یک سطل بزرگ سیاه رنگ بود که در آن کیسه‌های زباله سیاه قرار داشت. پس من همچنان اونجا ایستاده بودم و نمیتونم اون چرا که دیدم باور کنم. هیچ شفافیتی وجود نداشت. هیچ کس که پاسخ ما رو بده اونجا نبود. افرادی بودن که فیلم و عکس میگرفتن و وقتی فیلم و عکس‌ها رو گرفته بودن از اونها خواسته شد که اونا رو پاک کنن یا اینکه با مأمور امنیت مواجه میشن. من تنها کسی نبودم که فیلم گرفتم، ولی اگه شما به سالن نظر مینداختید و همینطور نوع چیدمان سالن، واضح بود که اونا دارن چیزی رو پنهان میکنن و آنها میخواستن که ما متوجه چیزی شویم. حال فهرستی وجود دارد که سالن مناسبات که برخی افراد اجازه حضور نداشتن و من یکی از آنها بودم. من نمیخوام تئوری توطئه رو به شما بگم، ولی واقعیت اینه. به غیر از پنسیلوانیا، ایالت دیگری که بیشترین شایعه مبنی بر تقلب در انتخابات داره میشیگانه که دارای 16 رأی الکتراله. من 7 برگه دریافت کرده بودم در حالی که هرگز تقاضا برای اونها نکرده بودم. یکی از اونها به اسم مادرین فرستاده شده بود و من شخصا در روز 3 نوامبر به حوزه رای رفتم و پس از ارائه کارت شناسایی مجبور به پر کردن شهادتنامه‌ای شدم، زیرا مورد پرسش قرار گرفته بودم که آیا رای دادم یا نه. خب من رای نداده بودم و بعد متوجه شدم که شخصی به اسم من رای داده. برای من مهم نیست که شما به چه کسی رای میدین، ولی تقلب در انتخابات واقعیه و این انتخابات باطله. آنها همچنین در حال اسکن مجدد برگه ها بودند که هر برگه 9 یا 10 بار شمرده می شد. این کارکنان بسته های برگه رأی و چندین دفعه اسکن مجدد می کردند و گاهی اوقات دیدم که بین 8 تا 10 بار هر کدوم از برگه ها مجددا اسکن می شدن. این فقط رأی یک نفره. میدونین این اتفاق در یک شیفت 24 ساعت هزاران بار رخ داد. تمام مدت شیفت من حضور داشتم و حتی یک بار هم نبود که برگه رأیی به اسم ترامپ صادر بشه. حتی یک بار. مرکز ACF در واقع یک مرکز شمارش رای در شهر دیترویت ایالت میشیگان بود که شاهدان بیشتری از آنجا به شهادت پرداختند. اینجا محلیه که من شاهد شمارش برگ‌های رای بودم که به هیچ عنوان ثبت نام نشده بود و در فهرست انتخابات نبودند و نمیشد اونها رو مورد تایید قرار داد و برگه‌هایی که وارد شدن با فهرست افراد مورد صلاحیت برای رای قابل تطابق نبودند و این برگه‌های رای همچنین با پرونده کاغذی افراد ثبت نامی هم مطابقت نداشتند ولی مورد شمارش قرار گرفتن. این غیر قانونیه. این اشتباهه. شما نمیتونید چنین کاری انجام دهید. همچنین در شهادتنامه خودم بیان کردم که چگونه سعی میکردم این برگه ها رو زیر سوال ببرم. اگه شما هر سوالی بپرسین اونها مغرضانه شما رو احاطه میکنن و تحقیر میکنن. از طرفی سعی میکردم یکی از اسامی روی برگه ها رو زیر سوال ببرم و خانومی برگشت و به طور فیزیکی منو هل داد.
جو موجود در اتاق بسیار خصمانه بود. چندین بار بود که من سر میز خودم نشسته بودم و مجبور به جابجایی شدم که بتونم نزدیکتر بشم و ببینم چه اتفاقی داره میفته.